تلاش بکنم. کسی آمد گفت که عادی صاحب ما خانم میخوایم طلاق بدیم، خانم رو طلاق دادیم، میخوایم که 7.5 لک افغانی اقمار از او را بتیم که ما اقمار از او را بتیم که ما اولادای خود ازش بگیریم. السلام علیکم وطندارای عزیز و نازنینم، امیدوار هستم خوب و صحتمند و سرحال باشین. باز هم من شما معصومی از پنجره افغانستان در خدمت شما ازدا هستم. لایک، فالو، سابسکرایب چنل یوتیوب پنجره افغانستان را فراموش نکنین. امروز هم آمدیم تا یک برنامه جالب براتون داشته باشیم و البته شخصیتی که یک مدت از رسانه ها دور بود، دلیل از اینکه چرا در رسانه ها نبودن ایره ازشان پرسان میکنیم و مطمئن هستم وقت تصویرم میبینین میفهمین که ما کجا آمدیم. پس با ما همراه باشین. بله بیننده های عزیز، قسمی که براتون گفتم امروز آمدیم دیدن شخصیتی که در قلب ها جای داره و یک مدت از رسانه ها دور بودن و دلیلی که چرا دور بودن ایره از خودشان میشنویم. سلام علیکم عادی صاحب. سلام، خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ خوش آمدید. تشکر میکنم. سلام عرض میکنم خدمت شما، خدمت کار تکنیکیتان و سلام دیگه خدمت بیننده های عزیزی که ما را از طریق از این کامرا میبینن و از طریق از مایک آواز ما رو. تشکر میکنم حاجی صاحب. چی حال دارین؟ چطور گذشت روزایی که از رسانه دور بوده؟ زنده باشین، سلامت باشین. امی کار و بار و تجارت ایجاب میکنه که آدم خصوصا بخش کاروبار موتر، ما تقریبا 2 سال در نمایشگاه موترهایی را که داشتم در استاد و در خود موتر فروشی را به قسم لیلام عرضه کردیم و ایجاب میکرد که به خاطر تهیه موترهای نو، موترهای با آپشن جدید تلاش بکنم. و من خاطر 2 ماهی که نبودم به خاطر آوردن موتر و به خاطر یگان قراردادها یگان دور و نزدیک رفتیم و پس آمدیم در خدمتتون هستیم. حاجی صاحب، قسمی که گفتم در قلب هموطنا جای دارین شما و مطمئن هستم که همشان در این حراس بودن که حاجی صاحب چرا نیستن. شما چطور دق شده بودین پشت هموطنا و پشت رسانه؟ ما علت اصلی که در یوتیوب هستم و در افغانستان هستم، یعنی شما دیدین که مردم هر کس با کمترین امکانات از افغانستان برآمدن. اما ما در افغانستان که هستم، در یوتیوب که هستم، عشق هموطنای من است، محبت هموطنای من است که در افغانستان هستم و از افغانستان نمیبرم، چون افغانستان را دوست دارم، مردم افغانستان را دوست دارم و مردم افغانستان عزت دارم و مخاطر هستم. و در یوتیوب اولین گپی که ما بهش علاقه‌مند هستم او راه ارتباط ما و هموطنای ما است. زیاد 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 کم نه، زیاد هموطنای ما دوست دارم، عاشقشان هستم. شما باور بکنین که من روزانه زیادترین وقت من در دید و بازدید هموطنای ما، در جواب دادن مسیج‌ها و پیام‌های واتساپ و تلفن‌های هموطنای ما است که من با اونا زیاد علاقه دارم. و گپ دوم با یوتیوب که زیاد هر 2 ماه که من مصاحبه میکنم، اول ارتباط با هموطنا در دور و نزدیک و گپ دوم همون مقدار پولی را که او جوان از یوتیوب میگیره، به خاطر از اون اگر من کمک دیگه نمیتونم همین کمک میکنم که از یوتیوب یک مقدار پول بگیره و پرداخت. زنده باشین حاجی صاحب. میخوایم از شما این پرسان کنم که به خاطر بودن یک تجار خوب چی ویژگی ها مهم است؟ اول تعهدش با خدا، دوم تعهدش با مردم و اعتماد به نفس. اعتماد به نفس وقتی انسان با خدا تعهد داشت، با مردمش تعهد داشت، همیشه کار صادقانه میکنه با مردمش. ما به عنوان تجار نه، به عنوان یک برادر خرد تمام افغانا، به عنوان یک برادر خرد تمام افغانا یک تعهد دارم با خدا و یک تعهد دارم با مردم خود و با ضمیر خود که با مردم خود باشم و هیچ گاه نه به مردم خود، نه به تعهدی که با خدا کردیم، نه به ضمیر خود خیانت بکنم. این یک تعهد است و ما انشالله همین 3 اصل پیش گرفتیم و تا حال موفق هستیم. و یک حرفی که ما از هموطنای معذرت میخوایم، از دوستای بسیار عزیز معذرت میخوایم که بعضی از یوتیوبرها و بعضی از تیک تاکرها بسیار بی انصاف هستند
صحبت های هموطنای ما را، صحبت های شخصیت های ملی را، صحبت های شخصیت های بین المللی را ادیت میکنن و با آبروی از اونا بازی میکنن. این کار نامردانه است، کار خوب نیست. من یک وقت در یک برنامه در رابطه با رشد تجارت صحبت میکردم و یک صحبت از همایون عزیزی برادر عزیز خود نقل قول کردم که اونا گفتن من در مسکو در موضوع تبادله روبل و دلار چند میلیون دلار خساره کردم و برای صبحش یا دیگه صبحش در فروش 2 فروند تیاره من پول اضافه تر از او چند میلیون دلار مفاد کردم. من امور نقل قول کرده بودم و این به انصاف و این آدم من دیگه چیز بالاتر نمیگم، او را از زبان من ادیت کرده که گویا من این کار کردم. نه بیادر ما 1 میلیون دلار تا حالا در خوام ندیدیم. گپ جداست. ما هیچ وقت گپ کلام نمیزنم، هیچ گپ امی مسئله لاف و دروغ و گپانه. ما به مثابه یک مسلمان افغان که هیچ وقت کوشش کردیم که دروغ نگویم، 4 تا موتر کونی که از اینجا لیلام کردیم، صادقانه وقتی که لیلام کردیم و موتر در دسترس هموطنایم قرار دادیم و در کنارشون بسیار آرام، سنگین و عاجزانه زندگی کردیم. افغانستان مملکت است، مملکت عزت، سربلندی، مملکت است که دری انسان‌های بسیار نیک، انسان‌های بسیار با غیرت زندگی کردن و در این مملکت در بین این مردمی که در فقر تا به زانو گور است، انسان نباید گپ کلام بزنه. ما 2-3 روز پیش در یک برنامه ثبت داشتیم و آجیس گفت که چه خوب موتر است، چطور است. ما گفتم موتر خوب موتر است، اما ما رنج میبرم از اینکه رسوار میشم، به خاطر از اینکه وضعیت هموطنای ما میبینم، وضعیت ضعف اقتصادیشان میبینم، برای من نمیزیبه. شما باور بکنین اکثریت روزا یک موتره که 3 سیلندر سوزوکی دارم دمون میگردم، بسیار با افتخار، بسیار با افتخار. نه اینکه لند کروزر و گپ سخن، از اون رنج میبرم به خاطر از اینکه وقتی یک هموطن ما گرسنه است، وقتی یک هموطن ما رنج درد میکشه و ما بر از اون کمک میتونم یا نمیتونم، نباید خودنمایی بکنم. خب آجی صاحب، آجی سخایی که امروز است را همگی میشناسن. آجی صاحب خواهی که قبلا بوده و از نکته که آغاز کرده میشه درباره از بر ما بگین با چی هزینه آغاز کرده که یک امید و یک راه تجربه برای هموطنای ما باشه؟ آجی سخای اول بسیار راحت بود، بسیار راحت در شهر و بازار میگشت، بسیار راحت چکر میزد. اما آجی سخای فعلا وقتی الحمدلله خدا را شکر این از لطف پروردگار است، عزت و ذلت از جانب پروردگار است، اما حال او آجی سخا نیست. هر جایی که میرم خب با یک پذیرایی گرم هموطنا که ما محبتشان قربان میشم، ما فدای محبتشان میشم، ما فدای خودشان میشم. زیاد محبت میکنن، زیاد صمیمیت میکنن و در خود منطقه نیست، در اتو سرک نیست، در اتو جایی نیست که ما برم و هموطنا محبت میکنن. فدای محبتشان شم، زیاد دوستشان دارم و بیرون از افغانستان از افغانستان زیادتر زنگ میزنن، مسیج میکنن، ابراز احترام و علاقه و دوستی میکنن و من خدا را شکرگزار هستم که به این آرزوی خداوند مرا رساند و ما هیچ چیزی از خدا نمیخوایم. یک چیز میخوایم که بندگی خوب خدا نصیب بکنه، مرا مورد حفظ قرار بده، مورد بخشش قرار بده و یک هموطنا، ما به عنوان یک تجار نه، به عنوان یک رئیس شرکت نه، به عنوان یک متفروش نه، شما را به خدا قسم به این نام مرا نشناسید. مرا به عنوان یک برادر خردتان، یک دوست بسیار خوبتان قبول بکنید. ما آدم که گپ کلام بزنه، آدمی که خدا به چشم مردم بزنه، آدمی که به دل مردم بازی بکنه نیستم. ما کس هستم که تشنه محبت شما هستم، تشنه دیدار شما هستم و ما یگانه آرزویی که دارم محبت شماست. ما هیچ وقت گپ کلام نزدیم، هیچ وقت نگفتیم که ما کی هستم، چی هستم، چی دارم، چطور دارم. نه، شما اگر غیرت دارین، ما براتون میگم ما برادر خردتان هستم.
ما به عنوان هیچ کدام گپ دیگه نی، فقط یک افغانی که برادر خورد و در خدمتتان همیشه گناهی من است که شما را زیاد دوست دارم. در هر کجایی که هستین دوستتان دارم، محبت دارم براتان و عاشقانه به شما محبت می‌ورزم. ای که شما چی میگین؟ اگر خوب میگین همه قبول دارم، اگر دو میزنین همه قبول دارم، اگر توهین میکنین همه قبول دارم. در عشق هر چیز رواست. وقتی ما به شما عشق دارم، وقتی به وطنم عشق دارم، در جنگ و در عشق هر چیز رواست. در جنگ اگه با گلاس زدی، با تفنگ زدی، با چاقو زدی، او مرز نداره. و در عشق هم توهین کردن، دو زدن، محبت کردن، ای که هزارها نفر، صدها نفر به من محبت میکنه، طفلای خورد میده و کاکا سخا گفته مرا در آغوش میگیره. ای که موسفیدا، ای که جوانا پیش شما شاید بودین، یک زنگ آمده بود گفت که من آرزو دارم خودت ببینم. ای که قدر محبت 4 تا دوام میکشیم، 4 تا توهین هم میکشیم. انسانای خوب خوبی میکنن، انسانای بد بدی میکنن، انسانای حسودی میکنن، انسانای بزرگی میکنن، انسانایی که دعا میکنن، انسانایی که بخیل هستن باید بخیلی بکنن، انسانایی که دوزبان هستن خودتشان است. بابی خودم که میبینه میگه بیناموس چطور هستی؟ او دیگه خب حاجی سخا رو یک چیزی میگم، من قبول دارم هر چیزی. برگردیم حاجی صاحب به سوال. حاجی صاحب سخای قبلی چگونه آغاز کرده؟ از کجا آغاز کرده؟ هر چیز از پله اول شروع میشه. وقتی در زنده شما میخواین به طرف یک بلند منزل بالا شین، از زینی اول باید شروع بکنین، از امکانات بسیار ابتدایی شروع بکنین. ما با وصف از که از امکانات بسیار ابتدایی شروع کردیم، چندین بار سقوط کردیم، اما وقتی که سقوط کردیم باز به نام خدا و گفتیم که حسبنا الله نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر، خداوند برای ما کفایت میکنه. حرکت کردیم به امید خدا و توکل به خدا تا اینکه در جایی که فعلا هستیم بسیار نرمال، یک آدم خاکی. این میبینیم که هر کسی که میاد پیشم است و ما در خدمت مردم خود هستم، در افغانستان هستم و هیچ گاهی هم از افغانستان بیرون نمیشم. آخر زندگی مرگ است و اون مرگ هم شما چشم‌بینی است. حاجی صاحب بعض هموطنای ما هستن وقتی یک تجارت آغاز میکنن اندک که یک نقص برشان میرسه روحی خود از دست میدن. بر اونا شما نظر به تجربه که دارین در چند سال چی گفتنی دارین؟ یک موضوع است که در تجارتی که نقص و فایده نباشه و سود است و سود در اسلام حرام است. ما چندین بار هر کسی در زندگی خود هم شکست داره هم پیروزی. تا شکست نخوری لذت پیروزی ارزشمند نیست. ما همیشه شکست خوردیم، استاد شدیم و همیشه توکل به خدا کردیم و هیچ وقت خدا از دل ننداختیم، فقط تلاش. بله دوستا، و من مطمئن هستم حاجی صاحب سخا الگوی بسیاری از هموطنای ما هستن. خب حاجی صاحب، موضوعی که شما به خاطرش خیلی ها مشهور شدین لیلام کردن موترها است. در حدود چند موتر تا فعلا شما لیلام کردین؟ ما وقتی در اواخر جمهوریت با آمدن امارات اسلامی یک تعداد موتر از ژاپن خریداری کرده بودیم به خاطر پرزه کردن، چون او سند نداشت و مجبور بودم پورا پرزه بکنم. اون موترها رو ما به خاطر پرزه کردن خریده بودم، وارد افغانستان کردم و با آمدن امارات اسلامی چون این پروسه موترهای یک کلید و موترهای دست پاکستان یک موضوع چندین ساله بود، بنام موتر 5 ساله، بنام موتر 3 ساله، بنام موتر یک کلید، بنام موتر بی اسناد، از این در مسائل قدر و قتل و جر و اختطاف و مسائل غیر اخلاقی استفاده می شد. من این موترها را که وارد کردم، امارات اسلامی یک پروسه بسیار خوب روی دست گرفت که تمام این موترها را استیکر داد و صاحبایش بایومتریک کرد و وقتی که بایومتریک شد این موترهای من شد صاحب اسناد قانونی. وقتی صاحب اسناد قانونی شد من فکر کردم که اگر این موترها را ما بالای موتر فروشا بفروشم یا بالای جلابا بفروشم، فکر کردم نه، بیا یک راه معقولش آدم در هر کار فکر بکنه
و به کار بسیار معقول و درست و زیونده را انتخاب بکنه. گفتم این موترها را من وقتی صاحب اسناد شد یک نمایشگاه جور میکنم و در این نمایشگاه به شکل لیلام به فروش میرسانم. اولین بار در افغانستان ما به شکل لیلام موتر عرضه کردم و در قیمتی که ما عرضه کردم بسیار قیمت نازل بود. مثلا یک موتر پاسوره که فعلا در بازار 3000 الی 4000 دلار از قیمتش، ما به 800 1200 و 1800 لیلام کردم. ما یک موتر مارکس، یک موتر لکسس ما به 2500 دلار لیلام کردم. ما یک موتر نه، اما انواع مختلف موترها را، فیلدرها را که فیلدرهای 2005 و 6 بود به رنگای سفید کاملا جدید 4000 دلار و حتی زیر 4000 دلار ما به لیلام به فروش رساندم. کال همون پاسو 3000 4000 دلار است و همون لکسس و مارکس 4000 5000 دلار است و همون فیلدرها که امیال موترهایی که خودم به فروش رساندیم در موتر فروشی خودم آوردن و 7000 دلار قیمت کردن. این موترها را ما به شکل لیلام عرضه کردم و بعدا بنا به امر حضرت شیخ صاحب امیرالمومنین فرمان صادر کردن که دیگه موتر دست راسته وارد افغانستان نشه. وگرنه ما قراردادی که داشتم، پلانی که داشتم، تصمیمی که داشتم، حالا شاید ما هر موتر پایانتر از نصف قیمت به چارک قیمت ما به دسترس هموطنا قرار میدادم و در هر خانه یک موتر میرساندم. اما یک چیز ما معذرت میخوایم که قانون ترافیک افغانستان دست چپ است و این موترهای ما دست راست است و امیرالمومنین شیخ صاحبم که این موترها را وارداتش بند کرد به می خاطر که قانون افغانستان دست چپ است و ما موترهای ما دست راست است. ما از کار از اونا ستایش میکنم و قرارداد ما با ژاپن بوده. عاجزانه ایره میگم که اما چیزی که در دسترس ما بوده از اون کشور بوده و ما قراردادی که با اونا داشتم موترها را بسیار ارزان از اونجا میخریدم و میآوردم و به دسترس هموطنایم قرار میدادم و فعلا اون موضوع توقف کرده وارداتش. خب حاجی صاحب من میخوایم ازتون پرسان کنم پرفروشترین موترتان امروز در نمایشگاه شما کدام است؟ کدام نوع موتر؟ عموما موترهای ما موترهای ژاپنی است، موترهای تویوتا است. پرفروشترین موترهای ما موترهای برقی است، موترهای فیلدر است. این موتر است. هم موترهای پرس و اکوا و هم موترهای فیلدر پرفروشترین موترهای ما است و در افغانستان الحمدلله نتیجه خوب داده. موترهای برقی ما از لحاظ افزایش محیطی دود و ایگرها نداره، از لحاظ اقتصادی مصرف بسیار کم داره و موترهای ما موترهای تکر شدن است، موترهای فرسودن است، موترهای همش مدل‌های که بعداً شما خواب دیدین موترهای مدل 2017 18 19 20 21 این موتراست و ترین موترها رو کوشش کرده که وارد افغانستان. حاجی صاحب قیمت ترین موتر در این کدام است؟ قیمتی ترین موتر ما موتر لند کروزر زری است که 50000 دلار قیمتش است. و بریم طرف لیلام بر ما یک چند موتر لیلام کنیم. چند موتر براتون لیلام کنیم؟ دوستا فکر کنم که هر قدر زیاد باشه خوبتر است. از این موتر شروع میکنیم به نام خدا، به یاد خدا و توکل با خدا. یک موتر تویوتای فیلدر 2021 تویوتای فیلدر 2021 رنگ سیلور با پلیت و جواسایر کابل، سیت سویچ بورد سیاه، گیربکس اتومات، ماشین 4 سلند، هم برق است هم تل. قیمت از این موتر هست در بازار بین المللی بالاتر از 20000 دلار، در افغانستان 15000 دلار و ما امروز هیره به احترام شما لیلام میکنیم به 15000 14000 13000 12000 و 11000 دلار امریکایی. بله دوستا بیاین دیگه موتر بخرین حتما. موتر دیگه که به لیلام میگیریم یک موتر سویفت است، مدلش 2021 است. موتر با یک آپشن بسیار عالی، یک رنگ بسیار عالی و فینگر استارت است با پلیت جواسایر کابل. قیمت از این موتر هست 7000 دلار، 6500 دلار،
$6000 و $5500. موتر یک سیستم بسیار خوب داره هموطنان عزیز که موتر اکو سیستم است. وقتی بریک میکنین موتر خودش خاموش میشه و وقتی که موتر اکسلراتور میتین موتر خودش روشن میشه و حرکت میکنه که از لحاظ اقتصادیش و از لحاظ مصرف تیل بسیار یک موتر خوب است. خودش وقتی که در یک چک پوینت در یک توقف هر جایی که توقف داشته باشین موتر خاموش میشه. وقتی که شما بخواین حرکت بکنین همین اکسلراتور که فشار میتین موتر خودش روشن میشه. بریم. بسیار یک موتر زیبا است. میریم دوستا طرف موتر بعدی ببینیم که کدام موتر دیگر بر ما جسر لیلام. یک مرسدس بنز است، مدلش 2008 است، یک رنگ بسیار مقبول، یک موتر لیدر سیت، یک موتر به نهایت مقبول، به نهایت زیبا، ویل کپای نکل، ماشین 4 سلند، گیربکس اتومات با پالت جواسایر کابل. قیمت از این موتر هست ماشین 6 سلند، گیربکس اتومات، موتر بسیار نو، قیمتش هست $8000، $7000 و $6000 بریم. موترهای دیگه که شما در تصویر میبینین موترهای بنز است، موترهای اکواست، موترهای فلدر است، فلدر دست افغانستان است، موتر کراون مدل 2014 است، موتر پرس است. همه از این وسایط با یک قیمت تخفیف یافته در خدمت هموطنان است. بریم به طرف با پالت جواسایر کابل. قیمت از این موتر هست $10,000 با تخفیفی که در نظر گرفتیم $9,000 و $8,500. موتر دیگه که شما میبینین یک موتر پرس است مدل 2011. موتر پرس موتر برقی است که تا سرعتش است از برق استفاده میکنه، بعد از او از تیل. موتر بسیار مقبول، قیمت ابتداییش از $6,000، $5,500 و $5,000 بلیلا. موترهای بعدی یک قطار موتر ویش فیلدر است. موترهای ویش فیلدر موترهایی است که 4 سلند است، گیربکس اتومات است، 3 سیت است، 9 نفری. فی هراده این موترها 8000 قیمتش است با $1,500 تخفیف است $6,500. 6000 چه قیمت خوبه گفتین. من مطمئن هستم که مردم حتما میاین و موترهای است 3 سیته، موترهای بسیار کم مصرف، موترهای بسیار نو و با رنگ‌های بسیار عالی، رنگ سفید، سیاه، سفید، فولادی، هر کدامش که هموطنان خواسته باشن ما در خدمتشان. خب داخل نمایشگاه تقریبا تمام وسایط براتون معرفی کردم. میریم طرف بیرون میریم دوستا که موترهای دیگر هم ببینین. قسمی که شما دیدین در داخل نمایشگاه بسیار موترهای زیبا بود و به بسیار قیمت‌های خوب آجیس بینا رو لیلام کردن. هموطنان عزیز، قسمی که در بیرون نمایشگاه میبینین وسایط بسیار جدید و در بعضی کامنت‌ها هموطنان ما میگه که موترهای نمایشگاه سخا موترهای کهنه است، موترهای فرسوده است و ما مکمل موترهایی را که برای شما تا به حال معرفی کردیم. انشالله کدام موتر کهنه خدا بینش نبوده. تمامش بسیار نو و زیبا. موتر فلدر 2011، موتر کورولا 2008 و یک موتر کورولای سیاه مدل 2021 با پالت جواسایر کابل. موتر بسیار مقبول، بسیار زیبا و آپشن بسیار عالی. موترهای بعدی که شما در داخل پارکینگ نمایشگاه میبینین موتر لوکسل است دست افغانستان با پالت جواسایر کابل. یک موتر مارکسس مدل 2011، یک موتر مارکسس مدل 2017، یک موتر مارکسس مدل 2010. موترهای بسیار مقبول، بسیار زیبا با قیمت‌های بسیار عالی و بسیار رنگ‌های زیبا هم داره و تمامش دوستان نو است. مدل هزینه موتر که شما ببینین مدلش مارکسس 2017. 2017 موتر بسیار مقبول، بسیار زیبا با رنگ سیاه و در پالیتون شما که میبینین یک موتر تویوتا لند کروزر است، زره است، 100% زره و پلیت منفی 6 کابل و موترهای زره در افغانستان مسئول شده نیست. به خاطر از این مسئول شده نیست که قیمت مسئولش بسیار بالا است و این موتر ما مسئول شده گمرک کابل است و با پلیت و جواسایر کابل، جواسایر منفی 6
و پلیت منفی 6 قیمت از این موتر هست 60,000 دلار، چون مسئول از این موترها بسیار بالاست. اما ما با یک تخفیف 50% 60,000 دلار 30,000 دلار تخفیف 30,000 دلار. گیر قیمتش 12,000 دلار با 5,000 دلار تخفیف 7,000 دلار. در اینجا یک موتر کادیلاک داریم مدل 2010. قیمت ابتدایی از این موتر هست 20,000 دلار با 10,000 دلار تخفیف 50% 10,000 دلار. و در اینجا دو اراده موتر تویوتا و سوزوکی داریم که قیمت های از یا است 2,000 دلار فی اراده. موترهای فلدر است، موتر کورولا هست، موتر جیب بنز است که مدلش 2010 رنگ نقره‌ای، قیمتش هست 4,500 دلار و با 500 دلار تخفیف 4,000 دلار. موترهای سویفت است که 4,000 دلار. بسیار موترهای زیباست دوستا. آجی صاحب دمی طول دوره کاریتان کدام خاطره تلخ هم داشتین؟ همیشه زندگی پر از خاطره تلخ و شیرین است که انسان هم خاطره تلخ میبینه و هم خاطره شیرین میبینه. و انسان خاطره تلخ و شیرین نداشت و زندگی نمیشه. این موتر شخصی زیر پایم است و اینجا موتر فلدر داریم 2017. اینجا موتر کراون داریم 2007. موتر سوزوکی داریم 2007. خب بیننده های عزیز، قسمی که برنامه را بیننده بودین، صحبت های شیرین داشتیم با حاجی صاحب سخا و همچنان موترها را هم دیدین که لیلام کردن. حتما بیاین و اگر میخواستین موتر بخرین از اینجا بخرین که موترهای بسیار زیبا، نو و با بسیار قیمت عالی. و رسیدیم به آخر برنامه و در آخر میخوایم از حاجی صاحب سخا یک خاطره جالب بشنویم. در جریان کارهایی که در نمایشگاه داشتیم، کمک‌های بسیار ناچیزی که به هموطنا داشتیم، دو خاطره هیچ فراموش نمیشه. یک خانم آمد گفت مریض است. من فکر کردم که برای مریضی خود شاید پیسه بخواه، کمک بخواه، یک چیزی. گفت که من میخوایم قبر مادر کلان رو جور کنم، آی صرف 10,000 افغانی برای من کنم. یک موضوع و یک خاطره دیگه که کسی آمد گفت که آجی صاحب من خانم ما میخوایم طلاق بتم، خانم ما طلاق دادیم، میخوایم که 7.5 لک افغانی اقمار از او را بتیم که من اقمار از او را بتم که من اولادای خود ازش بگیریم. و من از این دو گپ بسیار بدم آمد به خاطر ازی که وقتی یک خانم بدبخت میسازی، وقتی یک خانم زندگیش خراب میسازی، طلاق میدی و او را 7.5 لک از من میگیری که اولادایش ازش جدا بسازی. این دو خاطره هیچ وقت فراموش من نمیشه و این که آمده به خاطر قبر مادر کلان خود که او را جور بکنه و از ما پیسه. تشکر از شما حاجی صاحب، زنده و سلامت باشید. در آخر اگر کدام پیام به هموطنا داشته باشید؟ هموطنا عزیز، ما دوستتان دارم، بیایم که یک رویه همدیگر پذیری داشته باشیم. در افغانستان ملیت های بسیار کم زندگی میکنن. در دنیای دیگه به صدها ملیت، به صدها مذهب، به صدها دین، به صدها زبان است. در افغانستان 5-6 ملیت زیاد نیست. خب اگر زیاد صد است، همین بزرگش که حالا من را نگویم که ملیت های دیگر را نادیده گرفتی. و تقریبا یک دین است 99%، 1% اگر اهل عنود باشه و مذاهب که کلش مربوط به دین اسلام میشه. ما یک گپ بسیار خوبی که داشته باشیم، هم دیگر پذیر باشیم، یکی دیگه خود قبول بکنیم. پشتون، تاجک، ازبک، هزاره کلش برادر ماست و ما در کنار هم دیگر زندگی بکنیم. 40 سال جنگ کردیم، نتیجهش همین بود که امروز ما شما میبینیم که در بدری، بیچارگی، مهاجرت حسی بابد بیم که نسل آینده را با یک هم دیگر پذیری زندگی از اونا را تضمین. تشکر میکنم. زنده باشید. زنده و سلامت باشین، بخیر باشین. تشکر از شما هموطنای عزیز و نازنینم که تا این دم با ما همراه بودین. من مطمئن هستم برنامه بسیار زیاد جالب بوده بر شما، چون همتون منتظر دیدن حاجی صاحب سخا بودین و چنل یوتیوب پنجره افغانستان را لایک، فالو و سابسکرایب کنین. این بود برنامه امروز ما. تا برنامه بعد، خداوند نگهدارتون.